اون چه ما دنبال آن در اون مذاکرات هستیم رسیدن به تفاهم مشترک برد برد است. برد برد به این معنا که ایران شفافیتش را برای فعالیت صلح‌آمیز هسته‌ایش در چارچوب مقررات بین المللی انجام می‌دهد و طرف مقابل باید به تحریم‌های غلط و ضد انسانی و غیرقانونی خود پایان دهد. این به نفع دو طرف است. اونجا که تحریم پایان می‌یابد هم به نفع ایران است هم به نفع طرف مقابل است. اونها هم نیازمندند. این که اونها میگویند ایران به خاطر تحریم پای میز مذاکره آمده است دروغ میگویند. ایران به خاطر فشار تحریم پای میز مذاکره نیامده است. ایران به خاطر منطق پای میز مذاکره آمده است. ایران برای ایجاد صلح و ثبات در منطقه و جهان پای میز مذاکره آمده. اگر اونطور که شما ادعا میکنید تحریم باعث شده که ملت ایران تسلیم شود، پس چرا به تحریم ادامه نمیدهید؟ پس چرا آمدید پای میز مذاکره تا تحریم ها برداشته شود؟ دروغگویی را کنار بگذارید، بیایید با ملت‌های خودتان با صداقت حرف بزنید. بیایید بگویید در برابر ملت بزرگ ایران راهی جز تعامل برای دنیا باقی نمانده است. بیایید به دنیا بیایید با صدای رسا به دنیا بگویید در منطقه خاورمیانه اگر بخواهد صلح و ثبات مستقر شود، اگر بخواهد تروریسم ریشه‌کن شود، راهی جز حضور جمهوری اسلامی ایران وجود ندارد. شما که دیدید در عراق، در سوریه، در لبنان، در یمن اون قدرتی که توانست در برابر گروهک‌های تروریستی به ملت عراق و سوریه و لبنان و یمن کند، جمهوری اسلامی ایران بود. امروز شما می‌بینید با ادامه تحریم اجماعتان با شکاف مواجه می‌شود. پس بیایید واقعیت را به مردم بگویید. این مذاکرات به نفع جهان است، به شرط آن که راه عزتمندانه‌ای که جمهوری اسلامی ایران پیش پای شما گذاشته است به خوبی و به درستی از این فرصت استفاده کنید. فکر نکنید که ملت ایران از فشار می‌ترسد. فکر نکنید که ملت بزرگ ایران از تحریم می‌هراسد. جمهوری اسلامی ایران دنبال ایجاد رشد و توسعه و ثبات جهانی است و همونطور که رهبر معظم انقلاب اعلام کردند ما دنبال توافقی هستیم که در بردارنده عزت و پیشرفت ملت بزرگ ایران باشد. ما در طول یک سال گذشته توانستیم بخشی از تحریم‌ها را کنار بزنیم، تحریم‌های غلط و ظالمانه، و شما می‌دانید قریب 12 میلیارد دلار از دارایی‌های ملت ایران که به ناحق بلوکه شده است آزاد کردیم. شما می‌دانید دور زدن تحریم را ما در طول یک سال گذشته تسهیل کردیم. شما می‌دانید جلو ادامه تحریم نفتی که امریکا ظالمانه دنبال اون بود گرفتیم. شما می‌دانید در زمینه امور مالی و بانکی
قدم‌های گشایش ایجاد کردیم. صادرات پتروشیمی ما، قطعات هواپیمای ما، حمل و نقل دریایی ما، خودروسازی ما، بیمه را از تحریم خارج کردیم. واردات کالاهای اساسی، دارویی، غذایی، تجارت طلا و فلزات را از شرایط سخت گذشته خارج کرده ایم. جمهوری اسلامی ایران به تعهدش در برابر ملت ایران برای پیشرفت و همچنین برای متعهد ماندن به آرمانهای انقلابش پایبند خواهد بود و همونطور که این دولت از ابتدا اعلام کرده است، هم سانتریفیوژها خواهند چرخید و هم اقتصاد کشور، و به این تعهدش دولت ادامه خواهد داد. میدانید دولت جمهوری اسلامی ایران در یک سال گذشته با قدمهایی که با همت مردم برداشته است، ایران حراسی و اسلام حراسی را کاسته است، به جهانیان روشن کرده است که منطقه ایران در برابر دیگران و بیگانه و غرب، همون منطقه نامه امام به گورباچوف و نامه رهبر معظم انقلاب به جوانان غرب است. ما با منطق با دنیا سخن میگوییم. ما با همین منطق راهمون را ادامه خواهیم داد. راه ما پیشرفت است، راه ما تعالی کشور است، و همونطور که دیدید ما در زمینه منطقه و ثبات منطقه قدم‌های بسیار مؤثری را برداشتیم. جمهوری اسلامی ایران با موفقیت نشست وزرای خارجی کشورهای غیر متعهد را برای حمایت از فلسطین در تهران تشکیل داد. جمهوری اسلامی ایران با قدرت به حمایت از مردم فلسطین و غزه در برابر تجاوز ناجوان مردانه اسرائیل ایستادگی کرد. جمهوری اسلامی ایران مسیر و راه خود را ادامه خواهد. البته هر کاری ما کردیم از انقلابش، از پیروزی در جنگ تحمیلیش و تا امروز در برابر توطئه‌ها، فقط با اتکا و اتکال به خداوند بزرگ و حمایت مردم ما بوده. توجه ما به خداست، سرمایه اصلی ما حق است، خاندان اهل بیت هستند، توجهات حضرت ولی عصر امام زمان است، و ما میدانیم با کمک حق راهمون را تا پیروزی نهایی ادامه میدهیم.